مختار کاری که کرده خوب بوده، قاتلین حضرت امام حسین علیه السلام را کشته، این کارش مدح شده. اما خود او آدم درستی بوده، قیامش به امر امام علیه السلام بوده نیامده، بلکه بالعکس روایات آمده که بله ایشان امام حسین علیه السلام را اذیت کرده بوده. مختار خود حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام را اذیت کرده بوده، از جمله کسانی بوده که بر امام حسین علیه السلام دروغ میبسته. لذا اینطوری نیست که شما میگید کاری که کرده، بله ایشان قیام کرد و قیامم که کرد هدفش خلافت بود، این که حکومت درست کنه. در این راه مثلا با بنی امیه افتاد و کسانی که بنی امیه را خدمت کرده بود عدد زیادی از اونها را کشت، قاتلین امام حسین علیه السلام را کشت. این کارش خیلی کار عالی بود. اما این که اصل او آدم خوبی بوده، شیعه بوده، اینطوری نیست. روایات داریم که مختار اصلا شیعه نبوده، ولی کارش درست بوده، کارش خوب بوده، این که قاتلین امام حسین علیه السلام را کشته. اما که این کار را به امر ائمه علیهم السلام انجام داده یا اینکه او شیعه بوده، این نیست.